شاید به نظر بیاد جامعه بدون پول برای 2 تا 3 هزار سال پیشه، اما واقعیت اینه که جامعه بدون پول تا همین چند سال پیش آرمان یک اندیشه و گروه سیاسی مشخص بود. وقتی بولشویک‌ها تو سال 1917 مسکو رو فتح کردن و روی کار اومدن، شدیداً دنبال پیاده کردن آرمان شهر کمونیستی روی زمین بودن. یکی از اصول این آرمان شهر هم جامعه بدون پول بود. بولشویک‌ها در حالی به قدرت رسیدن که اقتصاد روسیه درگیر بدهی، تورم و کسری بودجه ناشی از جنگ جهانی اول بود و خودشون هم درگیر جنگ قدرت داخلی بودن که باید توش پیروز می شدن تا تمام روسیه رو در اختیارشون بگیرن. در چنین شرایطی اونا چه کردن؟ آیا اومدن که اقتصاد رو آروم کنن و بهش شوک جدیدی ندن؟ نه. بولشویک‌ها که به شدت به ایدئولوژیشون وفادار بودن، اول هرچی بانک بود رو منحل و توی یه بانک جدید تجمیع کردن. بعد صنایع رو ملی کردن و آخرش هم گفتن که ما بدهی خارجی هیچ طرفی رو نمیدیم. این پروسه 2 سال زمان برد. تو سال 1919 بانک مرکزی اعلام کرد که تا جایی که میتونه پول چاپ میکنه. این اقدام تورم روسیه رو به سرعت 2 برابر و از 598% به 1376% رسوند. چیزی بیش از 2 برابر. تورمی که تا همین چند سال پیش کمی بیش از 50% بود، حالا تبدیل به ابرتورمی 4 رقمی شده بود. مشکل اینجا بود که با وجود چاپ این همه پول، باز هم پول کافی برای وزارتخونه‌های مختلف و نیازهای کشور وجود نداشت. 2 سال بعد از این اتفاق، یعنی سال 1921، دولت 16 تریلیون روبل جدید منتشر کرد. اما باز هم کسری بودجه ادامه داشت و ارزش روبل اونقدر کم شده بود که 93% دستمزدهای مردم غیر نقدی پرداخت میشد. سال بعد، یعنی سال 1922، 2000 تریلیون روبل جدید منتشر شد تا کابوس روسی وارد مرحله جدیدی بشه. این کابوس البته برای بعضی رویایی بود، چون با صفر شدن ارزش پول، ثروتمندان مثل مردم عادی می شدن و اقتصاد به سمت دولتی شدن کامل پیش می رفت. اما واقعیت مثل همیشه سیلی خودش رو به صورت متوهمین میکوبه. بولشویک‌ها هرچند جنگ داخلی رو برنده شدن و روسیه رو تبدیل به شوروی کردن، اما با مشکلات اقتصادی عجیب و غریبی روبرو شدن. تو این سالها بازار سیاه رونق گرفته بود. تولید کشوری مثل روسیه 1/3 شده بود. قحطی به اوج رسیده بود و کارگرها چیزی کمتر از 50% کار میکردن. در نهایت هم دهقانهایی که تا دیروز پشتیبان کمونیست‌ها بودن، امروز شورش کردن. این حجم از فشار باعث شد تا لنین به عنوان رهبر کشور توی برنامه‌های اقتصادیش بازنگری کنه. سال 1923 رو میشه آخرین سال توهم پولی کمونیست‌ها دونست. دولت شوروی 2 تا اقدام مهم انجام داد. اول بانک مرکزی رو با نام گزبانک مستقل و احیا کرد. بعد هم ارز متکی به طلا رو منتشر کرد. با این اقدامات اقتصاد پولی شوروی تا حد خوبی مسیر کلاسیکش برگشت و چاپ بی‌رویه پول هم متوقف شد تا ثابت بشه اقتصاد با واقعیت اداره میشه.